ریاست جمهوری در ایران را باید از سخت‌ترین یا نحس‌ترین سمت‌های دنیا برشمرد. اولین رئیس جمهور ایران ابوالحسن بنی صدر در سال 1360 از سمت خود برکنار و مجبور به فرار از ایران شد. رئیس جمهور بعدی محمد علی رجایی در انفجار دفتر نخست وزیری کشته شد. چهارمین رئیس جمهور ایران اکبر هاشمی رفسنجانی بود. سیاستمدار قدرتمندی که برای بیش از 3 دهه مرد شماره 2 ایران بود، اما در آخر حتی صلاحیتش برای نامزدی در انتخابات نیز تایید نشد. او منزوی و سپس در مرگی رازآلود در استخر سکته کرده و غرق شد. محمد خاتمی پنجمین رئیس جمهور ایران نیز ممنوع تصفیر است. محمود احمدی نژاد ششمین و حسن روحانی هفتمین رؤسای جمهور ایران نیز پس از پایان ریاست جمهوری برای شرکت در انتخابات بعدی تایید صلاحیت نشدند. روحانی حتی برای انتخابات مجلس خبرگان که چند دهه عضو آن بود نیز صلاحیتش رد شد. بسیاری تصور می‌کردند ابراهیم رئیسی هشتمین رئیس جمهور ایران این قاعده را خواهد شکست و دیگر نمی‌توان جمهوری اسلامی را سرزنش کرد که همه رؤسای جمهور گذشته‌اش مسئله دار بوده یا مسئله دار شدند. اما تقدیر چیز دیگری را رقم زد. اینجا کانال پروفایل و ما داستان زندگی مردی را برایتان روایت می‌کنیم که به اعتقاد بسیاری او نه فقط رئیس جمهور بلکه اصلی ترین گزینه جانشینی رهبری بود. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. سید ابراهیم رئیس الساداتی معروف به رئیسی در سال 1339 در محله نوغان شهر مشهد به دنیا آمد. او 5 ساله بود که پدرش را از دست داد. زندگی در غیاب پدر برای او و مادرش سخت بود. آنها 2 اتاق از خانه‌ای که داشتند را اجاره داده و از محل اجاره آن زندگی خود را می‌گذراندند. او تحصیلات ابتدایی خود را در مدرسه جوادیه مشهد گذراند و پس از آن برای تحصیل علوم دینی وارد حوزه علمیه مشهد شد. رئیسی در سال 1354 هنگامی که 15 ساله بود به توصیه برادر بزرگتر خود به قم رفت تا تحصیلات خود را در آنجا ادامه دهد. او در قم وارد مدرسه حقانی شد، مدرسه‌ای که بعدها بسیاری از طلاب آن مناصب امنیتی و قضایی جمهوری اسلامی را به دست گرفتند. در مدرسه حقانی بود که رئیسی با افرادی آشنا شد که چند سال بعد ریاست دستگاه قضایی و دادستانی کل کشور را عهده‌دار شدند. پس از پیروزی انقلاب، ابراهیم رئیسی به تهران آمد تا در دوره فشرده‌ای که سید محمد بهشتی، رئیس دستگاه قضایی با هدف کادرسازی برای تأمین نیازهای مدیریتی نظام تازه تأسیس جمهوری اسلامی برگزار می‌شد، شرکت کند. یک دوره آموزشی در مدرسه سپهسالار تهران برای 70 نفر از طلاب قم که قرار بود مسئولیت‌هایی در بخش‌های مختلف کشور به ویژه دستگاه قضایی بر عهده گیرند. اعزام به مسجد سلیمان در سال 1358 که در پی بروز درگیری‌هایی در این شهر انجام شد، اولین تجربه فعالیت اجرایی رئیسی جوان بود. هادی مروی از سوی آیت الله خمینی مأمور شده بود تا با سفر به بهبهان و مسجد سلیمان از نزدیک به اختلافات و مشکلاتی که در این 2 شهر وجود داشت رسیدگی کند. او برای اجرای دستور آیت الله خمینی جمعی از طلاب از جمله ابراهیم رئیسی را با خود به مسجد سلیمان برد. از همانجا بود که ارتباط رئیسی با مجموعه دادسراهای انقلاب آغاز شد. رئیسی پس از بازگشت از مسجد سلیمان به پادگان آموزشی 02 ارتش در شاهرود رفت و مجموعه سیاسی ایدئولوژیک این پادگان را تأسیس و برای مدت کوتاهی آن را اداره کرد.
یک سال بعد در سال 1359 رئیسی که تازه 20 ساله شده بود دادیار دادگستری کرج شد و مدتی بعد با حکم علی قدوسی دادستان کل انقلاب به عنوان دادستان کرج منصوب شد. او در تابستان 1361 با حفظ سمت به عنوان دادستان استان همدان نیز منصوب شد و به طور همزمان در 2 شهر به فعالیت می پرداخت. اگر مردم در جریانات سیاسی می‌بینیم که فعالانه در صحنه حضور دارند و به پیام امامشان و رهبرشان گوش فرا می‌دهند، حضور و جانفشانی مردم نقطه بسیار مهم و اساسی پیروزی انقلاب و نهضت ماست. رئیسی در سال 1364 پس از انتقال به تهران ابتدا در جایگاه معاونت گروهکی دادستانی انقلاب تهران قرار گرفت و سپس جانشین دادستان انقلاب تهران شد. در آن زمان دادستانی انقلاب و عمومی مجزا بود و دادستانی انقلاب عموماً به پرونده اعضای گروهک‌های مخالف نظام و جرائم منکراتی رسیدگی می‌کرد. انتقال رئیسی به تهران زمانی انجام شد که اسدالله لاجوردی از سمت دادستانی انقلاب تهران برکنار و علی رازینی جایگزین او شده بود. رازینی نیز همچون رئیسی دانش آموخته مدرسه حقانی بود. او در حالی دادستان انقلاب تهران شد که عملکرد لاجوردی نشان از برخوردهای خشن او با پرونده‌های قضایی داشت. یکی از این پرونده‌ها انفجار دفتر نخست وزیری در سال 1360 و کشته شدن رئیس جمهور و نخست وزیر ایران بود. با برکناری لاجوردی، رسیدگی دوباره به پرونده انفجار دفتر نخست وزیری در سال 1365 به ابراهیم رئیسی که معاون رازینی بود سپرده شد. با این حال او رسیدگی به این پرونده بحث برانگیز را بار دیگر به شعبه‌ای از دادستانی انقلاب احاله داد که تحت نفوذ لاجوردی بود. در رسیدگی به پرونده انفجار نخست وزیری، برخی مسئولان کشوری که به جناح چپ حکومت وابسته بودند، احضار یا بازداشت شدند. لاجوردی اصرار داشت این افراد بازداشت و بازجویی شوند. در نهایت در پی بازداشت چند ماهه خسرو تهرانی، معاون اطلاعات وقت نخست وزیری و خودکشی تقی محمدی در زندان اوین و همچنین صدور حکم بازداشت بهزاد نبوی وزیر صنایع و سعید حجاریان عضو ارشد وزارت اطلاعات، آیت الله خمینی با احضار مقام‌های ارشد قضایی از جمله ابراهیم رئیسی دستور داد که این پرونده مختومه شود. ما پیش از این در کانال پروفایل در 3 ویدیوی جداگانه داستان انفجار دفتر نخست وزیری را برایتان روایت کرده ایم که لینک آن در توضیحات این ویدیو و همچنین در بالای این صفحه آمده. رئیسی که همچنان در دادستانی انقلاب تهران فعال بود، در تابستان 1367 عضو هیئت 4 نفره‌ای شد که وظیفه آن محاکمه دوباره اعضای زندانی سازمان مجاهدین خلق و برخی گروه‌های مارکسیستی در زندان‌های تهران و کرج بود. حسین علی نیری حاکم شرع دادگاه انقلاب، مرتضی اشراقی دادستان انقلاب تهران، ابراهیم رئیسی معاون دادستان تهران و مصطفی پور محمدی نماینده وزارت اطلاعات اعضای این هیئت 4 نفره بودند. صدور احکام اعدام توسط این هیئت با انتقاد آیت الله منتظری قائم مقام وقت رهبر ایران روبرو شد. انتقاداتی که به همراه دیگر اختلافات او با آیت الله خمینی در نهایت به برکناری منتظری از قائم مقامی رهبری در سال 68 انجامید. با درگذشت آیت الله خمینی و تغییر رئیس قوه قضاییه، ابراهیم رئیسی در شهریور 1368 با حکم محمد یزدی به عنوان دادستان انقلاب تهران منصوب شد. او حالا فقط 29 سال داشت، متأهل با 2 دختر خردسال. رئیسی در سال 1362 با جمیله علم‌الهدی دختر احمد علم‌الهدی عضو جامعه روحانیت مبارز تهران که در آن زمان معاون مهدوی کنی در دانشگاه امام صادق بود ازدواج کرد. همسرش که تازه دیپلم گرفته بود، بعدها در رشته فلسفه تعلیم و تربیت در دانشگاه تربیت مدرس دکترا گرفت و اکنون عضو هیئت علمی دانشگاه شهید بهشتی است.
آنها به زودی صاحب 2 دختر شدند. با تغییرات انجام شده در ساختار قوه قضاییه، ابراهیم رئیسی در سال 1373 به ریاست سازمان بازرسی کل کشور منصوب شد و این سمت را تا سال 1383 بر عهده داشت. او سپس به عنوان معاون اول قوه قضاییه منصوب شد و تا سال 1393 در این سمت بود. رئیسی سپس به عنوان دادستان کل کشور منصوب شد. با درگذشت عباس واعظ طبسی، ابراهیم رئیسی در اسفند 1394 با حکم رهبری به سمت تولیت آستان قدس رضوی منصوب شد. انتصاب رئیسی به این سمت فرصتی بود تا چهره قضایی او نزد افکار عمومی بازسازی شود. او با تولیت آستان قدس رضوی اعتبار مذهبی و قدرت سیاسی و اقتصادی ویژه‌ای به دست آورد. از همان زمان بود که چه در سطح افکار عمومی و چه در ارکان قدرت توجهات به ابراهیم رئیسی جلب شد. او در آستان قدس که برای بیش از 3 دهه در اختیار واعظ طبسی بود، تغییر و تحولات زیادی ایجاد کرد و تیم او تلاش می‌کرد از اقدامات جدید در آستان و خدمات به زائران و همچنین سبک زندگی و مدیریت رئیسی که برخلاف واعظ طبسی زندگی ساده‌ای داشت، در دسترس مردم بود و متواضع و بی‌آلایش می‌نمود، تصویر یک مدیر مردمی خلق کند. در همان 3 سال حضور در آستان قدس بود که اطرافیان رئیسی و برخی عوامل قدرتمند دیگر توانستند برند جدیدی از او برای حضور در سطوح بالای قدرت خلق کنند. الله اکبر. حالا شبکه‌های مختلف تلویزیون هر شب نمازهای او در حرم امام رضا را پخش می‌کردند و برنامه‌های رئیسی در آستان یکی از اجزای همیشگی برنامه‌های صدا و سیما بود. از 2 سال قبل که حسن روحانی به ریاست جمهوری رسیده و دولت در اختیار میانه‌روها قرار گرفته بود، تلاش وسیعی در جریان اصولگرا در جریان بود تا چهره جدیدی برای رقابت‌های انتخاباتی سال 1396 به مردم معرفی کنند. نامزدهای پای کار در جریان اصولگرا کم نبود. از محمد باقر قالیباف و محسن رضایی گرفته تا سعید جلیلی. اما ابراهیم رئیسی ویژگی منحصر به فردی داشت که مابقی فاقد آن بودند. از مدتها قبل در محافل خاصی بحث درباره جانشینی رهبری در جریان بود. پس از اعلام خبر جراحی رهبری در یک بیمارستان در تهران، یک کمیته محرمانه در مجلس خبرگان مأمور شده بود تا گزینه‌های احتمالی جانشینی را بررسی کند. در سال 94 احمد خاتمی سخنگوی هیئت رئیسه مجلس خبرگان با اعلام خبر تشکیل این کمیته برای انتخاب رهبر آینده گفته بود که مذاکرات این کمیته محرمانه است و فقط آیت الله خامنه‌ای است که از نتیجه کار این کمیته خبر دارد. به گفته خاتمی، رهبری پیش از این به اعضای مجلس خبرگان گفته بود که این مجلس باید در آستین خود 10 جایگزین رهبری داشته باشد. اما انتخاب 3مین رهبر جمهوری اسلامی کار راحتی نبود. اغلب افرادی که احتمالاً مد نظر کمیته خاص بودند از محبوبیت عمومی برخوردار نبودند. آنها هم که محبوب تر بودند از نظر اکثریت خبرگان فاقد صلاحیت و یا حتی فتنه‌گر شناخته می شدند. دست نظام برای انتخاب رهبر احتمالی بسته بود. گزینه‌ها از 2-3 نفر هم تجاوز نمی‌کرد که هر کدام هم مشکلی داشتند. شاید لازم بود برند جدیدی خلق شود. یک سید روحانی که قابل اعتماد باشد، رأی منفی کمی داشته باشد، با اکثریت اعضای خبرگان و حاکمیت کاملاً همسو بوده و چهره نسبتاً خوبی داشته باشد. احتمالاً همین ویژگی ها بود که از همان سال موجب شد ابراهیم رئیسی در محافل سیاسی به عنوان گزینه جانشینی مطرح شود. اما رئیسی در سطح مدیران درجه اول نظام نبود. بالاترین سمت او تا آن زمان معاون اول قوه قضاییه بود. آن هم معاون صادق لاریجانی که خود یکی از گزینه‌های جدی جانشینی رهبری بود. احتمالاً از همانجا بود که قرار شد اصولگرایان با یک تیر 2 نشان بزنند.
ابراهیم رئیسی را به ریاست جمهوری برسانند و سپس یک رئیس جمهور به عنوان نفر دوم کشور به رهبری برسد. همان مدلی که در سال 1368 هم رخ داده بود. اکبر هاشمی رفسنجانی در خرداد 1395 گفت که کمیته محرمانه خبرگان نام 2 نفر را به صورت سری به عنوان گزینه رهبری آینده جمهوری اسلامی به آیت الله خامنه‌ای معرفی کرده است. احتمالاً ابراهیم رئیسی یکی از این 2 نفر بود. هاشمی اگرچه خودش عضو خبرگان رهبری و برای سالها رئیس این مجلس و از اعضای کلیدی جمهوری اسلامی بود، اما در دوره جدید از ریاست خبرگان کنار گذاشته شده بود و او نیز از نام این 2 نفر اطلاع نداشت. 2 سال حضور در آستان قدس فرصت مناسبی برای ریبرندینگ یا بازسازی چهره رئیسی در عرصه سیاسی ایران بود. او با اعلام نامزدی در 12مین دوره انتخابات ریاست جمهوری در فروردین 96 رقابت خود با حسن روحانی را آغاز کرد. در هفته منتهی به انتخابات، محمد باقر قالیباف شهردار وقت تهران و از دیگر نامزدهای انتخابات به نفع رئیسی کناره‌گیری کرد. اما رئیسی نتوانست حسن روحانی را شکست دهد و در جایگاه دوم قرار گرفت. با این حال کسب 15 میلیون رأی معادل 38% آرا باعث دلگرمی اصولگرایان شده بود. این بالاترین رأی برای رقیب رئیس جمهور مستقر در انتخابات ریاست جمهوری ایران بود. آنها از همان فردای پس از شکست برای انتخابات 1400 برنامه‌ریزی خود را آغاز کردند. رئیسی پس از ناکامی در انتخابات به مشهد بازگشت. 1 سال بعد و با بالا گرفتن حرف و حدیث‌ها درباره صادق لاریجانی و حذف عملی او از نامزده‌های جانشینی رهبری، لاریجانی از ریاست قوه قضاییه کنار رفت و ابراهیم رئیسی در اسفند 97 به عنوان رئیس قوه قضاییه منصوب شد. چی فهمید حاج خانم شما؟ حرفشو گوش کردید. من اومدم سر اینو میدم خیلی او با آغاز به کار در جایگاه رئیس قوه قضاییه منتقد تمام عیار سیاست‌های اجرایی کشور شد. البته او زبان تند اما محترمانه و مؤدبانه داشت، با حجب و حیا و متانتی بیش از دیگر چهره‌های اصولگرا. حالا رئیسی که 40 سال از عمرش را در قوه قضاییه گذرانده بود، با انتخاب شعار مبارزه با فساد به قوه قضاییه بازگشته بود. او مبارزه با فساد را از همان دستگاه قضایی آغاز کرد. محاکمه تعدادی از مسئولان ارشد قوه قضاییه از جمله اکبر طبری، معاون اجرایی رئیس سابق قوه قضاییه و از دستیاران نزدیک صادق لاریجانی در راستای تحقق این شعار انجام شد. اقدامات او در جایگاه ریاست قوه قضاییه و پوشش گسترده و معنادار برنامه‌های او توسط صدا و سیما و دیگر رسانه‌های حاکمیت به وضوح نشان می‌داد که رئیسی صرفاً یک رئیس قوه قضاییه نیست و برای او برنامه‌های بزرگتری پیش بینی شده. دولت که آقا من شنیدم این کارو میخواد شما در زمستان 1399 و چند ماه مانده به انتخابات ریاست جمهوری 1400 دیگر کاملا روشن بود که رئیس جمهور بعدی ایران کیست. با حذف اغلب نامزدهای سرشناس و افرادی که می توانستند در پیروزی رئیسی خللی وارد کنند، او به عنوان 8مین رئیس جمهور ایران انتخاب و مشغول به کار شد. دوران ریاست جمهوری او روزهای سختی برای جمهوری اسلامی بود. شدت گرفتن تحریم‌ها، افزایش تورم و اعتراضات گسترده در سال 1401 در اعتراض به کشته شدن مهسا امینی که به جنبش زن زندگی آزادی مشهور شد، از جمله این چالش‌ها بود. ابراهیم رئیسی در 30 اردیبهشت 1403 هنگامی که برای افتتاح یک سد به منطقه مرزی ایران و آذربایجان رفته بود، در راه بازگشت به تبریز دچار سانحه سقوط هلیکوپتر شده و کشته شد. عملیات جستجو برای یافتن محل سقوط بیش از 16 ساعت به درازا کشید. حرف و حدیثها درباره دلایل سقوط بالگرد او همچنان ادامه دارد.
برخی کارشناسان دلیل آن را سهل‌انگاری تیم پروازی و همراهان برای پرواز در شرایط بد آب و هوایی منطقه عنوان کرده‌اند. همچون همیشه بسیاری نیز خرابکاری را عامل سقوط می‌دانند. این هم داستان زندگی سید ابراهیم رئیسی، 8مین رئیس جمهور ایران، مردی که بسیاری تصور می‌کردند او تنها رئیس جمهوری خواهد بود که به سلامت از کرسی ریاست جمهوری پایین آمده و برای سمت‌های مهمتری بالا خواهد رفت. اما او نیز سرنوشتی بهتر از پیشینیانش نداشت. نظر شما درباره ابراهیم رئیسی چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون را لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله را هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.